به نام خالق هستی، پدر پولدار، پدر بی پول. فصل 9، بخش 2. در واقع این نوع معاملات در دسته‌بندی معاملات بین خودی جای می‌گیرد. بعضی از انواع آنها قانونی و بعضی هم غیر قانونی هستند، اما به هر حال انجام می‌شوند. تفاوت در این نوع معاملات بسته به میزان نزدیکی فرد سرمایه گذار به منبع اطلاعاتیش در بازار است. اگر دوستان پولداری داشته باشید که به مرکز منبع اطلاعاتی بازار نزدیک باشند، یعنی همان جایی که پولسازی در آنجا صورت می‌گیرد، آن وقت می توانید از اطلاعاتشان استفاده کنید. معاملات بر پایه اطلاعات است که شکل می گیرد. اگر می خواهید در مورد زمان وقوع معامله‌ای بزرگ در بازار مطلع شوید یا قبل و بعد از بحران مالی که در بازار روی می دهد خودتان را از مهلکه بیرون بکشید، می توانید از اطلاعات این دسته افراد استفاده کنید. منظورم این نیست که کار غیرقانونی انجام بدهید، بلکه هرچه زودتر این موارد را بدانید، آن وقت شانس سود کردنتان بالاتر می رود و خطری که تهدیدتان می کند کمتر می شود. هوش مالی یعنی همین. 5. در یک فرمول مهارت پیدا کنید و سپس دنبال یادگیری فرمولی دیگر بروید. این همان قدرت یادگیری سریع است. هر نانوایی برای پخت نان از دستورالعمل خاص پیروی می کند، حتی اگر دستور مزبور ساخته و پرداخته ذهن خودش باشد. این قضیه در مورد پول درآوردن هم صدق می کند. به همین خاطر است که در اصطلاح به پول مایه هم میگویند. من میخواهم از یکی از گفته های مصطلح استفاده کنم و بگویم که شما همان شغلی را برمیگزینید که در موردش مطالعه میکنید. به بیان دیگر میخواهم بگویم باید در مورد چیزهایی که مطالعه میکنید و یادشان میگیرید دقت داشته باشید، زیرا ذهن شما آنقدر قوی است که هرچه در آنجا بدهید در زندگی شما نمود پیدا می کند. به عنوان نمونه اگر آشپزی مطالعه کنید به احتمال زیاد آشپز می شوید و دوست دارید آشپزی کنید. اگر دیگر دوست نداشته باشید که آشپزی کنید، آن وقت باید حرفه دیگری را مطالعه کنید. مثلا فرض کنید که می خواهید معلم مدرسه بشوید. اگر تدریس خوانده باشید غالبا مدرس می شوید و غیره. موضوعات مورد مطالعه‌تان را هوشمندانه انتخاب کنید. وقتی بحث بر سر پول باشد، غالباً توده‌های مردم فرمول پایه‌ای را به کار می‌برند که در مدرسه یاد گرفتند. فرمول مزبور از این قرار است: برای پول درآوردن کار کن. فرمولی که من شخصاً آن را در دنیا شایع می‌بینم. به این صورت است که هر روز میلیون‌ها نفر از افراد از خواب برمیخیزند و میروند سر کار تا پول به دست بیاورند و صورت حسابهایشان را بپردازند و دست چکشان را میزان میکنند. یک سری سهام شرکت‌های سرمایه گذاری میخرند و باز برمیگردند سر کار. این همان فرمول پایه یا دستورالعمل تهیه مایه آنهاست. اگر از انجام کاری که می کنید خسته اید یا از بابت آن به اندازه کافی پول در نمی آورید، کافی است فرمول پول در آوردنتان را عوض کنید. سالها پیش که 26 ساله بودم در کلاس هفتگی با عنوان چگونه ملک مرهونه گرو گذاشته شده خریدار کنیم شرکت کردم. در آن کلاس فرمول یاد گرفتم. قدم بعدی که باید برمی داشتم این بود که از خودم پایداری و استقامت نشان بدهم تا مطلبی که یاد گرفته بودم را عملاً پیاده کنم. بسیاری از افراد در همین نقطه است که متوقف می شوند.
به مدت 3 سال در حالی که برای زیراکس کار می کردم وقت آزاد خودم را به مهارت پیدا کردن در خرید املاک مرهونه اختصاص داده بودم. با استفاده از این فرمول چندین میلیون دلار درآوردم، اما امروزه این نحوه پول درآوردن به کندی جواب می دهد و دیگر بکر نیست. بنابراین بعد از اینکه در این فرمول مهارت پیدا کردم دنبال یادگیری فرمول‌های دیگر رفتم. بسیاری از اطلاعاتی را که سر کلاس‌های مختلف یاد گرفته بودم مستقیما به کار نبردم، اما همیشه چیزهای جدیدی یاد می گرفتم. من در کلاس‌هایی که مخصوصاً تجار خیار 5 کالا تشکیل می شدند و کلاس هایی که در مود دلال های فرصت طلب بازار برگزار می شدند شرکت می کردم. من پا را از حد خودم فراتر گذاشته بودم. در این کلاس هایی که نام بردم افرادی بودند که مدرک دکترا در فیزیک هسته‌ای و علوم فضایی داشتند. با این حال من توانستم مطالب زیادی یاد بگیرم که باعث شدند سرمایه گذاری هایم در سهام و املاک سود بیشتری برایم به ارمغان بیاورد. بسیاری از دانشگاه ها و دانشسراها دوره هایی در مورد برنامه ریزی مالی و خرید سرمایه گذاری های سنتی برگزار می کنند. شرکت در این نوع کلاس ها برای شروع بسیار عالی است. بنابراین من همیشه دنبال فرمول سریعتر برای رسیدن به جواب می گردم. به همین دلیل است که درآمد روزانه من بر مبنای تقریباً ثابت بیشتر از درآمدی است که بسیاری از افراد در کل عمرشان به دست می آورند. یک نکته فرعی دیگر از این قرار است: در این دنیایی که به سرعت در حال تغییر و تحول است، دیگر نمی توانید به چیزهایی که می دانید اتکا کنید، چون غالباً دانسته های شما کهنه و قدیمی هستند. مهم این است که چقدر سریع یاد بگیرید. این مهارت است که نمی توان قیمتی روی آن گذاشت. در واقع آن چیزی که قیمتی ندارد یافتن فرمول‌های جدیدتر برای پول درآوردن است. سخت‌تر کار کردن برای به دست آوردن پول بیشتر. فرمولی متعلق به عهد عتیق است. 6. اول به خودتان پول بدهید. این همان قدرت خویشتن‌داری است. اگر شما نمی توانید بر خودتان تسلط داشته باشید، پس سراغ پولدار شدن نروید. آن وقت مثلا بایستی ابتدا در نیروی دریایی عضو شوید یا به عضویت یک تشکیلات مذهبی در بیایید تا بتوانید خویشتن‌داری را یاد بگیرید. معنی ندارد که بخواهید سرمایه گذاری کنید و پولدار شوید و بعد ناگهان همه داشته هایتان را از دست بدهید. همین فقدان خویشتن‌داری است که باعث می شود بسیاری از برندگان مسابقات قرعه کشی پس از آنکه میلیون ها دلار به دست آوردند به سرعت ورشکست بشوند. باز هم فقدان خویشتن‌داری است که سبب می شود آنهایی که حقوقشان بالا می رود سریع بروند و ماشین بخرند یا به تعطیلات بروند. گفتن این که کدام یک از 10 مرحله‌ای که برایتان نام بردم مهمتر است مشکل است، اما از میان تمامی این مراحل همین مرحله خویشتن‌داری سخت‌ترین مرحله برای مهارت یافتن است، مخصوصاً اگر خویشتن‌داری جزئی از وجودتان نباشد. من حتی می‌خواهم به خودم جرأت بدهم و ادعا کنم که فقدان خویشتن‌داری فردی است که دلیل اولیه تقسیم بندی افراد به ثروتمند، فقیر و متوسط است. به بیان ساده می توان گفت افرادی که عزت نفسشان پایین است و تحمل کمی در برابر فشارهای مالی دارند هرگز نمی توانند پولدار شوند. همانطوری که گفتم یکی از درس‌هایی که از پدر پولدار گرفتم عنوانش به این سو و آن سو کشاندن فرد توسط زندگی بود.
زندگی میتواند یک فرد را اسیر ناملایمات خودش کند و این امر نه به دلیل قلدری دیگر افراد در مقابل آن فرد است، بلکه به دلیل فقدان اراده و کنترل درونی در وجود فرد اتفاق می‌افتد. افرادی که از فقدان شکیبایی درونی رنج میبرند غالباً قربانی آن دسته‌ای میشوند که خویشتن‌دار هستند. من در کلاس‌های کارآفرینی که تدریس می‌کنم مدام به افراد یادآوری می‌کنم که توجهشان را به محصول سرویس یا وسیله‌ای که به افراد ارائه می‌دهند متمرکز نکنند، بلکه به شکوفایی مهارت‌های مدیریتیشان بپردازند. 3 از مهمترین مهارت‌های مدیریتی که برای شروع بیزینستان نیاز دارید به این شرح است: 1. مدیریت گردش سرمایه. 2. مدیریت افراد. 3. مدیریت زمان شخصی. باید بگویم که 3 مهارتی که نام بردم را میتوان به هر چیزی نه فقط کارآفرینی تعمیم داد. این 3 مهارت هم به زندگی شما به طور کلی مربوط می شود و هم می توانید به طور خاص آنها را در اجزای نقش هایی که در خانواده بیزینس مدیریت تشکیلات خیریه در شهرتان یا به عنوان عضوی از یک ملت ایفا می کنید به کار بگیرید. هر یک از این مهارت‌ها را می توانید با تقویت خویشتن‌داریتان شکوفاتر هم بکنید. من شخصاً گفته اول به خودت بپرداز را شوخی تلقی نمی کنم. جمله اول به خودت پول بپرداز برگرفته از کتاب ثروتمندترین مرد بابل نوشته جورج کلاسن است. این کتاب را میلیون‌ها نفر خریداری کردند، اما با وجود اینکه میلیون‌ها نفر از افراد این جمله را بارها تکرار کرده‌اند و خوانده‌اند، تعداد بسیار کمی از آنها از آن تبعیت می‌کنند. همانطور که گفتم، سواد مالی به شخص امکان خواندن و فهمیدن اعداد و ارقام را می‌دهد. شخص میتواند از طریق اعداد به اصل ماجرا پی ببرد. من میتوانم با نگاه کردن به ترازنامه مالی و صورت حساب یک نفر بگویم که کسی که خودش این جمله را تکرار میکند واقعاً به این گفته معتقد است یا نه. تصویر میتواند جای هزاران کلمه گویا باشد. پس بیایید دوباره صورت حساب مالی فردی که اول به خودش پول میدهد را با فردی که این کار را نمی کند مقایسه کنید. درآمد، هزینه ها شامل مالیات، اجاره خانه و خوراک، بدهی، دارایی، پسنداز، سود. این تصاویر را بررسی کنید و ببینید آیا متوجه تفاوتی میان آنها میشوید. همانطوری که قبلا هم گفتم بایستی دنبال گردش سرمایه بگردید که اصل ماجراست. خیلی ها به اعداد و ارقام نگاه میکنند و متوجه اصل ماجرا نمیشوند. اگر واقعا متوجه نیروی نهفته در گردش سرمایه بشوید، آن وقت سری به اشتباهی که در تصویر صفحه بعد وجود دارد میشوید، یا در واقع به این دلیل پی میبرید که چرا 90% افرادی که در طول زندگیشان سخت کار میکنن باید در دوران از کار افتادگی چشم انتظار حمایت‌های دولتی و تأمین اجتماعی باشند. متوجه شدید؟ نمودار بالایی در واقع نمایانگر فردی است که اول از همه به خودش پول پرداخت می کند. او هر ماه قبل از اینکه هزینه‌های ماهیانه‌اش را بپردازد، اول مبلغی برای خودش در ستون داراییش کنار می‌گذارد. گرچه میلیون‌ها نفر از افراد کتاب کلاسن را خوانده‌اند و جمله اول به خودتان پول بدهید را دیده‌اند، باز هم کاری که می‌کنند برعکس است. حالا فریادهای آن دسته ای را که معتقدند اول باید صورت حسابهایشان را تسویه کنند میشنویم
و می توانم قیل و قال آن دست از افراد مسئولیت پذیری را بشنوم که صورت حسابشان را اول وقت پرداخت می کنند. من نمی گویم بی مسئولیت باشید و صورت حسابتان را پرداخت نکنید. من فقط می گویم همان کاری را انجام بدهید که در کتاب به آن اشاره شده است. تصویری که در بالا مشاهده کردید نمونه ای از اقدام درست یک فرد است، نه تصویری که در ادامه می آید. بسیاری از حسابدارها، کارگزاران بانکی، دفتردارهایی که من و همسرم با آنها کار می کردیم با این نگرش اول به خودت پول بپرداز مشکل داشتند. دلیلش هم این بود که خود این افراد متخصص همان کاری را انجام می دهند که بسیاری از افراد دیگر می کنند، یعنی به خودشان آخر از همه پول می دهند و اول سهم دیگران را می دهند. درآمد، هزینه، بدهی، دارایی، پسنداز، سود. یک بار ماه‌های متوالی بود که گردش سرمایه دارایی هایم بسیار کمتر از میزانی بود که باید برای صورت حساب هایم می پرداختم. باز هم من اول سهم خودم را برمی داشتم. دفتردار و حسابدارم از ترس جیغشان در آمده بود. دولت دست از سرت بر نمی دارد. اداره دارایی تو را به زندان می اندازد. با این وضعیت رتبه بندی اعتبار خودت را داغان می کنی. برق را قطع می کنن. من باز هم اول به خودم پول پرداخت می کنم. حتما میپرسید چرا؟ چون اصلا منظور ثروتمندترین مرد بابل هم همین بود، یعنی قدرت خویشتن‌داری و شکیبایی، یا به عبارت عامیانه تر جربوزه داشتن. همانطور که پدر پولدارم در ماه اولی که برایش کار کردم به من یاد داد، بسیاری از مردم اجازه می‌دهند مشکلات مالی بر آنها غلبه پیدا کند. مثلا به محض اینکه مأمور جمع‌آوری قبوز به شما زنگ می‌زند، شما سریع هزینه صورت حسابتان را می‌دهید. بنابراین اول صورت حسابتان را پرداخت می‌کنید و به خودتان پولی نمی‌دهید. فروشنده‌ای در مغازه به شما می‌گوید هزینه را روی کارت اعتباری حساب کنید، یا کارگزار املاک می‌گوید برو وام بگیر، چون دولت روی وام رهن خانه به تو تخفیف مالیاتی می‌دهد. کتاب مزبور کلاً در مورد همین نوع موقعیت‌ها نوشته شده است، در مورد اینکه باید جربوزه داشته باشید و برعکس مسیر وقایع حرکت کنید تا ثروتمند شوید. گرچه شاید شما آدم ضعیفی نباشید، اما وقتی بحث به پول میرسد بسیاری از افراد جرأتشان را از دست میدهند. من نمیگویم بی مسئولیت باشید. دلیل آن که من بدهی کارت مالی یا وسایل دیگر ندارم این است که اول میخواهم به خودم پول پرداخت کنم. دلیل این که درآمدم را کوچک میکنم این است که نمیخواهم مالیات آن را به دولت بدهم. به همین دلیل است که شمایی که ویدیوی راز ثروتمندان را مشاهده کرده اید میدانید که درآمد من حاصل از شرکتی است که در نوادا دارم و در واقع از ستون دارایی هایم سرچشمه میگیرد. اگر من برای پول کار کنم دولت درآمدم را از من میگیرد. من اگرچه صورت حسابهایم را آخر میپردازم، اما از نظر مالی آنقدر قوی هستم که درگیر مسائل طاقت فرسای مالی نشوم. من دوست ندارم بدهی کالاهای مصرفی داشته باشم. در واقع من هم بدهی هایی دارم که مقدارشان از بدهی های 99% مردم بیشتر هم هست، اما من حساب آنها را تسویه نمی کنم، بلکه دیگران یعنی مستاجرانم این کار را انجام می دهم. بنابراین در وهله اول قانون شماره 1 را که می گوید اول به خودتان پول بدهید باید طوری اجرا کنید که بدهی بالا نیاورید. من اگرچه بعد از برداشتن سهم خودم صورت حسابهایم را می دهم،
اما طوری این روند را تنظیم کردم که فقط چند تا صورت حساب کوچک و نه چندان مهم برای تسویه کردن داشته باشم. در وهله دوم حتی اگر هم پول برای تسویه کردن کم بیاورم، باز هم اول سهم خودم را از درآمدم برمی‌دارم. من می‌گذارم که طلبکارها و حتی دولت هم همینطور داد بزنند. وقتی آنها خشن و بد اخلاق می‌شوند من خوشم می‌آید. چرا؟ چون به من نفع می‌رسانند. آنها به من انگیزه می‌دهند که بلند شوم و پول بیشتری برای خودم ایجاد کنم. پس من ابتدا به خودم پول می‌دهم، بعد پولم را سرمایه گذاری می‌کنم و اجازه می‌دهم طلبکارها همینطور داد بزنند. به هر صورت من طلب آنها را نیز عموماً به سرعت می‌دهم. من و همسرم اعتبار بسیار بالایی داریم. ما صرفاً سعی می‌کنیم خودمان را تحت فشار قرار ندهیم و از سپرده‌هایمان یا سهام نقد شده‌مان برای پرداخت بدهی‌هایمان استفاده نمی‌کنیم. چون این روش‌ها از نظر مالی چندان هوشمندانه نیستند. بنابراین پاسخ این است: الف، خودتان را زیر بار قرض‌های بزرگ قرار ندهید که مجبور باشید بدهی حاصل از آنها را بدهید. هزینه‌هایتان را پایین بیاورید. اول از همه برای خودتان دارایی جمع کنید. آن وقت بروید سراغ خرید ماشین یا خانه زیبایی که می‌خواهید. گیر افتادن در چرخه دورانی هوشمندانه نیست. ب. هر وقت کم آوردید اهمیتی ندهید و سریع به سوی سپرده ها یا سرمایه گذاریتان هجوم نبرید. از فشاری که رویتان است برای به کار انداختن نبوغ مالیتان استفاده کنید تا به راه‌های جدید برای پول درآوردن برسید. آن وقت هزینه صورت حسابتان را بپردازید. در این صورت هم هوش مالیتان بالا برده اید و هم توانایی خودتان را برای پولسازی افزایش داده اید. بسیار پیش آمده است که در شرایط حساس مالی گیر افتاده باشم و از فکرم برای خلق راه‌های درآمد بیشتر استفاده کرده باشم و در عین حال با صلابت از دارایی‌هایی که در ستون دارایی‌هایم داشتم محافظت کردم و آنها را دست نخورده نگه داشتم. حسابدار من سر و صدا به راه انداخته بود و مدام دنبال راه‌های تأمین هزینه می‌گشت، اما من مثل یک سرباز وظیفه شناس از دژ دارایی‌هایم دفاع کردم. آدم‌های فقیر عادت‌هایشان هم فقیرانه است. یکی از همین عادت‌های بد فقیرانه غوطه‌ور شدن در سپرده هاست، در حالی که پولدارها می‌دانند از سپرده باید فقط برای خلق پول بیشتر استفاده کرد و نباید صورت حسابها را با استفاده از آن تسویه کرد. می‌دانم که این راه حل به نظرتان خشن می‌رسد، اما همونطور که گفتم اگر از درون سخت و محکم نباشید آن وقت زندگی شما را به این سو و آن سو می‌کشاند. اگر از تحمل فشار مال خوشتان نمی آید پس دنبال فرمولی بگردید که به شما جواب بدهد. مثلا یکی از فرمول‌های خوب کاستن از میزان هزینه‌ها، گذاشتن پول در بانک، پرداخت مالیات بر درآمد پیش از مقداری که منصفانه است و همرنگ جماعت شدن و خرید سهام شرکت‌های سرمایه گذاری است. اما در این صورت قانون اول به خودتان پول بدهید را نقض کرده اید. قانون مزبور به معنی خودتان را
فدا کردن یا امساک ورزیدن در امور مالی نیست، بلکه معنیش این نیست که اول به خودتان پول بدهید بعد از گرسنگی بمیرید. فرض بر این است که باید از زندگی لذت ببرید. اگر به نبوغ مالیتان رجوع کنید می توانید همه نعمتهای زندگی را به دست بیاورید، پولدار شوید و صورت حسابهایتان را بپردازید بدون اینکه زندگی راحت را فدای آن چیزها کنید. هوش مالی هم یعنی همین. 6. به کارگزارتان حقوق خوبی بدهید. این همان قدرت بهره‌مندی از مشورت خوب است. اغلب می‌بینم که افراد تابلویی را جلوی خانه‌شان نصب می‌کنند که رویش نوشته است فروش مستقیم، یا مثلا در تلویزیون می‌بینم که خیلی ها ادعا می‌کنند کارگزار تنزیل هستند. در پایان از شما دوستان عزیزم میخواهم برای حمایت بیشتر ما کانال ما را به دوستان خود معرفی کنید. برای انرژی بیشتر ما رو لایک کنید و برای ادامه پرقدرت‌تر سابسکرایب. تا درودی دیگر، درود و 200 بدرود.